أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ذکر جنگ خیبر در جریان بود. اکنون به ذکر فتح دومین قلعه خیبر خواهم پرداخت. این دومین قلعه، قلعه سعد بن معاذ نامیده می شود. در این قلعه بیش از تمام قلعه های دیگر خیبر غذا، حیوانات و تجهیزات وجود داشت و 500 جنگجو در آن زندگی می کردند. حضرت کعب بن عمرو روایت می کند که آنان 3 روز قلعه سعد بن معاذ را محاصره کردند. این قلعه مستحکم بود. حضرت معتب اسلمی روایت می کند که بنی اسلم در خیبر با گرسنگی شدیدی روبرو شدند. بنی اسلم توافق کردند که حضرت اسما بن حارثه را به خدمت رسول کریم صلی الله علیه و آله و سلم بفرستند. بنی اسلم به حضرت اسما بن حارثه گفتند که سلام ما را به رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم برسان و عرض کن که گرسنگی و ضعف ما را فرا گرفته است. وضعیت بسیار بدی است. حضرت اسما سلام بنی اسلم را به رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم رساند و عرض کرد که گرسنگی و ضعف ما را به شدت نگران کرده است. پس شما صلی الله علیه و آله و سلم برای ما از بارگاه خداوند دعا کنید. حضرت دعا کردند، سپس فرمودند قسم به ذاتی که جانم در دست اوست، من چیزی ندارم که با آن به شما قوت بخشم. من چیزی برای خوردن ندارم. من حال کسانی را که اکنون از گرسنگی بیحال هستند درک می کنم. سپس این دعا را کردند که پروردگارا آن قلعه را که پر از غذا و چربی است برای آنان فتح کن. سپس حضرت پرچم را برای جنگ به حباب بن منذر سپردند. در جزئیات آن بیان می شود که یکی از یهودیان که نامش یوشع بود برای رویارویی رو در رو برای مبارزه بیرون آمد. او برای مبارزه فریاد زد. فوراً حضرت حباب بن منذر برای مقابله با او آمد. آنان به جنگ ادامه دادند تا اینکه حضرت حباب او را به قتل رساند. سپس یهودی به نام زیال درخواست مبارزه کرد. حضرت عمار بن عقبه غفاری برای مقابله با او بیرون آمد و جلو رفته ضربه کاری بر سر آن یهودی زد که سرش شکافت. حضرت عمار بن عقبه غفاری گفت بگیر، من جوان غفاری هستم. صحابه گفتند جهادش باطل شد. یعنی در آن لحظه او شعار قومی و فخر فروشی کرد که من غفاری هستم. صحابه گفتند این خوب نیست، تو فخر فروشی کردی. وقتی این موضوع به حضور رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم عرض شد، ایشان فرمودند اشکالی ندارد، او پاداش خواهد گرفت و تحسین هم خواهد شد. اگر در چنین موقعیتی این کار انجام شود مسئله ای نیست. حضرت محمد بن مسلمه نقل می کند من رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم را دیدم که تیراندازی می کردند و حتی یک تیر ایشان هم به خطا نرفت. ایشان به من نگاه کرد و لبخند زد. حضرت حباب بن منذر با جوانان خود وارد قلعه شده و با جنگی سخت آن را فتح کرد و تمام اسلحه و قلعه را تصرف نمود. بسیاری از یهودیان مدافع قلعه
بسیاری از یهودیان مدافع قلعه کشته و تعدادی اسیر شدند. حضرت مهتب اسلمی که از حضور رسول الله صلی الله علیه و سلم برای دعا به خاطر گرسنگی درخواست کرده بود میگوید هنوز بر نگشته بودیم که خداوند قلعه سعد ابن معاذ را فتح نمود. از حضرت جابر روایت است که هنوز تازه از درخواست از آن حضرت صلی الله علیه و سلم برگشته بودیم که وضع از گرسنگی بد است. در این فاصله جنگ آغاز شد و فتح نیز حاصل گردید. از حضرت جابر روایت است که مقدار خوراکی که از قلعه سعد به دست آمد به اندازه‌ای بود که از هیچ قلعه دیگری به دست نیامد. در آن جو، خرما، روغن، عسل، روغن زیتون و چربی فراوان بود. منادی رسول الله صلی الله علیه و سلم اعلام کرد که خودتان بخورید و به حیوانات خود نیز بخورانید و چیزی با خود نبرید. هرچه می‌خواهید بخورید همینجا بخورید. سپس ذکر قلعه سوم است، قلعه زبیر بن عوام. فتح آن چنین روایت شده است: نام این قلعه غله بود که بعداً در سهم حضرت زبیر بن عوام قرار گرفت. از این رو به قلعه زبیر مشهور شد. هنگامی که یهودیان از قلعه‌های نائم و سعد ابن معاذ به سمت قلعه زبیر بن عوام گریختند، رسول الله صلی الله علیه و سلم آنان را محاصره کردند. این قلعه بر غله کوه قرار داشت. ایشان 3 روز آن را در محاصره نگه داشت. یک یهودی به نام غزال آمد و گفت: ای ابوالقاسم، خطاب به رسول الله صلی الله علیه و سلم که غیر مسلمانان ایشان را با این لقب صدا می کردند: به من امان دهید به این شرط که من به شما چیزی بگویم که با آن از اهل نطات راحت شوید. یعنی بر این قلعه مسلط می شوید و به سوی اهل شق می روید. قطعا اهل شق از هیبت شما هلاک شده اند. پس از آن می توانید به سوی قلعه دیگری بروید. رسول الله صلی الله علیه و سلم به او و خانواده و اموالش امان دادند. یهودی گفت: اگر شما 1 ماه هم اینجا بمانید آنان را باکی نیست، زیرا زمین آنان تونل هایی است که شبها از آن خارج می شوند و آب می آورند. سپس به قلعه های خود باز می گردند. آنان از خود در برابر شما دفاع می کنند. اگر شما راه آب آنان را قطع کنید آنان برای شما سلاح بر زمین خواهند گذاشت. رسول الله صلی الله علیه و سلم به همراه او رفتند و تونل های یهودیان را قطع کردند. وقتی منبع آبشان از آنان قطع شد آنها بیرون آمدند و سپس جنگ شدیدی آغاز شد. در آن روز تعدادی از صحابه مسلمان به شهادت رسیدند و 10 تن از یهودیان کشته شدند. مسلمانان پیروز شدند و این آخرین قلعه از قلعه‌های نطات بود. هنگامی که رسول الله صلی الله علیه و سلم از نطات فارغ شدند به سوی قلعه‌های شق رفتند که 3مین گروه قلعه‌ها بود. همانطور که پیشتر بیان کردم در اینجا به مرگ سلام بن مشکم رهبر یهودی نیز اشاره شده است. در نبرد قلعه‌های نطات سلام بن مشکم نیز به دست مسلمانان کشته شد. سلام یکی از بزرگان بنی نظیر و رهبر یهودیان بود، اما بیمار بود. از این رو برخلاف دیگر رهبران یهودی عملاً در جنگ شرکت نکرد. یعنی خود با شمشیر و تیر در میدان نبرد حاضر نشد. یارانش به او پیشنهاد دادند که به منطقه کتیبه برود، زیرا آنجا امن‌تر بود. اما سلام بن مشکم با وجود بیماری مزمن این پیشنهاد را نپذیرفت تا اینکه در نطات به دست مسلمانان کشته شد. اگر روایت بیماری او صحیح باشد و عملاً در جنگ شرکت نمی کرد، باز هم قتل او از این جهت قابل اعتراض نیست که لشکر خود را برای جنگ آماده کرده بود. او احتمالاً نظارت کلی بر آنان داشت. بنابراین در آن فضای جنگی یکی از صحابه او را نیز کشت، زیرا همراه آنان حاضر بود. فرمانده لشکر اهمیت زیادی دارد و با مرگ فرمانده لشکر نیز روحیه خود را از دست می دهد. پس از این جهت قتل او نیز امر قابل اعتراضی نیست. محاصره 2 قلعه شق.
شق که مجموعی از 2 قلعه بود و درباره فتح آن چنین ذکر شده است: قلعه اول شق که حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم از آن جنگ را آغاز کردند قلعه ابی بود. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بر تپه ایستادند که نام آن سموان بود. آن حضرت از آنجا با اهل قلعه جنگیدند. در ابتدا یک یهودی برای مبارزه فرا خواند. در مقابل او حضرت حباب بن منذر بیرون آمد. آن دو به یک دیگر حمله ور شدند. حضرت حباب با یک ضربه بازوی راست او را از وسط قطع کرد و شمشیر از دستش افتاد. او شکست خورده به سمت قلعه‌اش بازگشت. حضرت حباب او را تعقیب کرد و عضله ستون فقراتش را برید. او افتاد و حضرت حباب او را کشت. سپس مردی دیگر بیرون آمد و فریاد زد که چه کسی برای مبارزه می آید. از میان مسلمانان مردی از آل جهش بیرون آمد، اما در مبارزه شهید شد. آن یهودی در جای خود ایستاد و دوباره برای مبارزه فرا خواند. این بار ابو دجانه با او مقابله کرد. حضرت ابو دجانه بر کلاه خود پارچه سرخی بسته بود. آن یهودی با تکبر راه می رفت. حضرت ابو دجانه به سرعت پیش رفت و با شمشیر به او ضربه زد و پای او را قطع کرد و او را کشت. حضرت ابو دجانه تجهیزات جنگی، زره و شمشیر او را برداشت و به خدمت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حاضر شد. ایشان این اشیا را به حضرت ابو دجانه عنایت فرمودند و یهودیان از مبارزه عاجز شدند. پس از آن دیگر کسی بیرون نیامد. سپس مسلمانان با فریادهای تکبیر حمله همه جانبه کردند و وارد قلعه شدند. در میان مسلمانان حضرت ابو دجانه پیشتاز بود. مسلمانان در این قلعه تجهیزات، بزها و غذا یافتند. همه یهودیان فرار کردند. آنان از دیوارها می پریدند گویی که آهو بودند، تا اینکه همه آنان به سوی قلعه دوم شق رفتند. بسیار سریع می دویدند. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم همراه با صحابه به سوی آنان حرکت کردند و با یهودیان درگیر شدند. یهودیان تیراندازی و سنگ پرانی شدیدی علیه مسلمانان انجام دادند. مسلمانان نیز در پاسخ به همان شکل به سوی آنان تیراندازی می کردند. اما تیرهای یهودیان به مسلمانان آسیب زیادی می رساند، زیرا یهودیان از برج‌های قلعه به سوی آنان تیر می انداختند و از بالا شلیک می کردند، در حالی که مسلمانان در پایین قلعه اردو زده بودند. رسول کریم صلی الله علیه و آله و سلم نیز همراه با مسلمانان به سوی یهودیان تیراندازی می کردند. به نظر می رسید که هدف خاص یهودیان جایی بود که حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم اردو زده بودند، زیرا در آنجا تیرهای بسیار زیادی فرود می آمد. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم همراه با صحابه حضور داشتند که یک تیر به لباسهای رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم اصابت کرد. در یک روایت آمده است که ایشان صلی الله علیه و آله و سلم در اثر اصابت تیر زخمی شدند و لباسهای ایشان در اثر اصابت تیر پاره شد. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم تیر را بیرون کشیدند و سپس مشتی سنگ ریزه برداشت و به سوی آن قلعه پرتاب کردند که از آن قلعه‌شان به لرزه درآمد، تا اینکه مسلمانان یهودیان را دستگیر کرده و قلعه را تصرف نمودند. پس از آن 3 قلعه کتیبه بود که مسلمانان هر 3 قلعه را محاصره کردند. در این باره نوشته شده است که وقتی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم قلعه‌های نطات و شق را فتح کردند، یهودیان به 3 قلعه کتیبه یعنی وتیح، سلالم و غموس منتقل شدند. از میان قلعه‌های کتیبه بزرگترین و محفوظترین قلعه غموس بود. یهودیان در این 3 قلعه محصور شدند و حتی از قلعه‌هایشان به پایین نمی نگریستند و هیچ کس از آنان برای مبارزه طلبی بیرون نمی آمد. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم 14 روز این قلعه‌ها را در محاصره خود نگه داشتند، تا اینکه آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم تصمیم گرفتند که بر آنان منجنیق نصب کنند. چون یهود مطمئن شدند و دریافتند که قرار است با منجنیق سنگ پرتاب شود،
از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم درخواست صلح کردند. کنانه بن ابی حقیق مردی از یهود به نام شماخ را با پیامی نزد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرستاد که می‌خواهد با ایشان سخن گوید. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم اجازه دادند. کنانه بن ابی حقیق از قلعه پایین آمد و با رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم پیمان صلح بست. آن حضرت صحابه را فرستادند و ایشان اموال یهودیان را تصرف کردند. از این قلعه 100 زره، 400 شمشیر، 1000 نیزه و 500 کمان با تیردان به دست آمد. در مورد فتح قلعه قموس روایات مختلف دیگری نیز وجود دارد، چنانکه در کتاب‌های سیره درباره فتح قلعه قموس نوشته شده است که محاصره آن 20 روز طول کشید و سرانجام این قلعه پس از نبردی سخت با یهودیان به دست حضرت علی فتح شد. همچنین برخی از سیره نویسان در کتاب‌های خود همان وقایعی را در مورد تسخیر این قلعه ذکر کردند که نویسندگان دیگر در مورد تسخیر قلعه نائم بیان کردند. به هر حال این قلعه فتح شد و با یهودیان پیمانی بسته شد که شرایط آن عبارتند از: 1. یهودیان موظف خواهند بود تمام قلعه ها را تخلیه کنند و تمام تجهیزات جنگی و سلاح‌های خود را همانجا رها کنند تا ارتش اسلام بر آنها مسلط شود و بخشی از اموال مسلمانان شود. به عبارت دیگر سلاح‌های خود را به مسلمانان تحویل دهند که در زمان حاضر تسلیم شدن نامیده می شود. 2. رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم طبق مذاکرات متعهد شوند که از جان یهودیان محافظت کنند و زنان و کودکان آنان را به بردگی نگیرند. بدین ترتیب آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم از هر یهودی محافظت خواهند کرد. آنان کشته نخواهند شد و از همسران و فرزندانشان محافظت خواهد شد. 3. یهودیان موظف خواهند بود از خیبر تبعید شده و به سمت شام بروند. 4. هنگام تبعید از خیبر مسلمانان به آنان اجازه خواهند داد تا هر مقدار مالی که سواری‌هایشان می‌توانند حمل کنند با خود ببرند. 5. یهودیان متعهد خواهند شد که درباره تمام اموال و گنج‌های مخفی به مسلمانان اطلاع دهند و آنها را تحویل فاتحان دهند. 6. یهودیان موافقت می‌کنند که اگر شرایط این پیمان را نقض کنند یا چیزی را که باید آشکار می‌کردند پنهان کنند، مسلمانان هیچ مسئولیتی نخواهند داشت و از تمام شروط این پیمان آزاد خواهند بود و اموال و فرزندان یهودیان برای مسلمانان حلال خواهند بود. پس از فتح خیبر ذکری از اقامت یهودیان در خیبر و واگذاری نیمی از محصول باغ‌های خیبر به آنان نیز یافت می شود. نوشته شده است که طبق پیمان یهودیان باید به سمت شام تبعید می شدند، اما یهودیان از رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم درخواست کردند که به آنان اجازه دهند در خیبر بمانند تا به کشاورزی و زراعت ادامه دهند، زیرا آنان در این زمینه بسیار آگاه بودند. رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم درخواست آنان را پذیرفتند و به آنان اجازه دادند در خیبر بمانند تا به کار کشاورزی بپردازند و در عوض نیمی از محصول را دریافت کنند. آن حضرت با آنان بسیار به مهربانی رفتار کردند. در روایت صحیح بخاری چنین آمده است که حضرت عبدالله نقل کرده که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خیبر را به یهودیان دادند تا در آن کار کنند و کشاورزی نمایند و نیمی از محصول آن برای آنان باشد. تعداد صحابه‌ای که در خیبر شهید شدند 17 نفر است. نامهای آنها عبارتند از حضرت ربیعه بن اکسم، سقف بن عمرو، حضرت رفاع بن مسروح، حضرت عبدالله بن امیه، حضرت محمود بن مسلمه، حضرت ابو زیاه بن نعمان، حضرت حارس بن حاتب، حضرت عدی بن مره، حضرت اوس بن حبیب، حضرت حنیف بن وائل، حضرت مسعود بن سعد، حضرت بش بن برا، حضرت فضیل بن نعمان، حضرت عامر بن اکوع، حضرت عمار بن عقبه و غلام حبشی حضرت یسار
و یک شخص از قبیله اشجع که نامش ذکر نشده است. از یهودیان 93 نفر در این غزوه کشته شدند که نام چند تن از سردارانشان عبارتند از حارس، ابو زینب، مرحب، اسیر، یاسر، عامر کنانه، ابو حقیق. پس از خیبر وقایع مختلف نیز نقل شده است که یکی از آنها واقعه قتل کنانه بن ربیع است. در کتب تاریخ و سیره ذکر شده است که پس از فتح خیبر وقتی با یهودیان پیمان بسته شد، مردم کنانه و برادرش ربیع را نزد رسول کریم صلی الله علیه و آله و سلم آوردند. کنانه رئیس تمام خیبر و همسر حضرت صفیه بود و ربیع پسر عموی او بود. کنانه گنجینه حوی بن اخطب رئیس قبیله یهودی بنی نظیر را در اختیار داشت که شامل زیورالات طلا و نقره بود و این زیورالات را در مراسم عروسی به اهل عرب اجاره می دادند. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به آن دو فرمودند: آن گنجینه شما کجاست؟ آنها گفتند: وقتی از مدینه خارج شدیم کم کم همه آن خرج شد. در روایتی آمده است که آنان گفتند: ای ابوالقاسم، خطاب به آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم، ما آن را در جنگ خود خرج کردیم و اکنون چیزی از آن باقی نمانده است. ما این اموال را برای چنین روزی جمع کرده بودیم. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به آنان فرمودند که زمان خروج از مدینه آنقدر دور نیست که تمام آن اموال خرج شده باشد. آن دو سوگند یاد کردند که هیچ مالی نزد آنان نیست. بر این اساس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که اگر آن گنجینه نزد شما یافت شود، دیگر هیچ تعهدی از جانب خدا و رسولش نسبت به شما نخواهد بود. آنان گفتند: بسیار خوب. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت علی و حضرت زبیر را بر این امر گواه گرفتند. در این هنگام مردی از یهود برخاست و نزد کنانه رفت و گفت: اگر آنچه محمد صلی الله علیه و آله و سلم می‌خواهد نزد توست، به او بده و اگر می‌دانی که کجا پنهان شده است، به او بگو تا جانت را نجات دهی، وگرنه به خدا قسم که او قطعاً بر آن غلبه خواهد کرد. ابن حقیق او را سرزنش کرد و آن یهودی جدا شد و نشست. این در یکی از کتاب‌های تاریخ نوشته شده است. حضرت ابن عباس روایت می کند که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به آن دو فرمودند: اگر چیزی را از من پنهان کنید و سپس من از آن آگاه شوم، خون شما و فرزندانتان را به خاطر آن حلال خواهم دانست. آنان گفتند: بسیار خوب. در یکی از کتاب‌های تاریخی روایتی مختصر درباره آگاهی از این گنج چنین نقل شده است. حضرت ابن عباس روایت می کند که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم مردی از انصار را فرا خواندند و به او فرمودند: به فلان و فلان میدان برو، سپس نزد نخلها بیا. آنگاه نخلهایی را که از سمت راست یا چپ بلندتر هستند ببین و هرچه آنجاست نزد من بیاور، یعنی آنچه زیر آنهاست. وقتی ارزش این گنج برآورد شد، قیمت آن در میان اموالشان 10,000 دینار تخمین زده شد. به دلیل نقض عهد هر دو نفر کشته شدند و خانواده هایشان به اسارت گرفته شدند. این یک روایت است، تا چه حد صحیح است بعداً تحلیل خواهد شد. در روایت دیگری چنین آمده است که ابن اسحاق نقل می کند کنانه را نزد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم آوردند، در حالی که گنج بنی نظیر نزد او بود. از او درباره گنج پرسیده شد، اما او انکار کرد. سپس مردی یهودی به نام ثعلبه نزد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم آورده شد. در برخی منابع ذکر شده است که ثعلبه ابن سلام بن ابی الحقیق را فرا خواندند و از او پرسیدند. او به رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم عرض کرد که کنانه را دیده که هر صبح اطراف آن خرابه ها می گردد. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ثعلبه را همراه با حضرت زبیر بن عوام و چند تن از مسلمانان به مکانی که ثعلبه اشاره کرده بود فرستادند. آنجا را حفر کردند و گنج را یافتند. در روایتی آمده است که بخشی از گنج
کشف شد اما باقی آن پیدا نشد و کنانه نیز از افشای محل آن امتناع ورزید. پس رسول الله صلی الله علیه و سلم به حضرت زبیر دستور دادند که کنانه را مجازات کند. حضرت زبیر سنگ چخماق آورد و بر سینه او میکوبید که از آن جرقه بیرون میجهید. هنگامی که نزدیک به مرگ رسید، محل باقی مانده گنج را فاش کرد. سپس رسول الله صلی الله علیه و سلم کنانه را به محمد بن مسلمه سپردند تا او را به قتل برساند. پس محمد بن مسلمه به انتقام برادرش محمود بن مسلمه که سنگ آسیاب بر او افتاده و به شهادت رسیده بود، کنانه را به قتل رساند. به هر حال او را به قتل رساندند، اما آنگونه که این واقعه نقل می شود با سیره و اخلاق والای حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم مغایرت دارد. بر اساس برخی نقلها به فرمان رسول الله صلی الله علیه و سلم هر دو برادر کشته شدند و طبق روایتی دیگر کنانه توسط محمد بن مسلمه به قتل رسید، در حالی که برادر دیگرش به خانواده بش بن برا سپرده شد و او نیز به انتقام بش بن برا کشته شد. رسول الله صلی الله علیه و سلم اموال آنان را حلال شمردند و فرزندانشان را به اسارت گرفتند. این روایات در کتب معتبر تاریخ و سیره موجود هستند، مانند تاریخ طبری، تاریخ الخمیس، طبقات ابن سعد، کتاب مغازی واقدی، سیره ابن هشام، سیره ابن اسحاق، سیره حلبیه و زرقانی و غیره. ذکر قتل کنانه به همین دلیل در کتاب حدیث سنن ابی داوود نیز آمده است، اما دلایل و روایات متعددی نیز درباره قتل کنانه یافت می شود که نشان می دهد علت قتل او عدم نشان دادن گنج نبوده است. به هر حال مستشرقین نیز این واقعه خیبر را در کتابهای خود بیان کردند و سپس معترضین طبق عادت خود به اسلام و ذات پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اعتراض کردند. گویا آن حضرت صلی الله علیه و سلم حریص مال و ثروت بودند یا می‌خواستند نشان دهند که نعوذ بالله چگونه ظلم و خشونت می‌کردند. معترضین ذره‌ای عقل و انصاف به کار نبردند که زندگی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم مانند کتابی گشوده در برابر همگان بود که قبل از آغاز جنگ به همه دستور می‌دادند که مبادا کودکی را بکشید، مبادا زنی را بکشید، حتی درختان را بی دلیل قطع نکنید. کسی که حتی دیدن حیوانات در رنج را دوست نداشت چگونه میتوانست بر انسانها ظلم و خشونت روا دارد؟ همینطور جنگیدن برای به دست آوردن غنایم اتهامی کاملا بی اساس است و جنگ خیبر جنگی بود که آن حضرت صلی الله علیه و سلم قبل از حرکت از مدینه اعلام فرمودند که هر کس با امید یا طمع غنیمت می‌خواهد شرکت کند با ما نیاید. جزئیات آن قبلا بیان شده است. پیامبری که نمونه و الگویش چنین باشد که وقتی چنین روایت‌هایی درباره‌اش مطرح می‌شود انصاف اقتضا می‌کند که ما به دقت این روایت را بررسی و غربال کنیم. بیشک اولین تلاش باید این باشد که تا حد امکان به هر حدیث و هر روایت با دیده احترام نگریسته شود و تا جایی که ممکن است برای مضامین آنها توجهی یافت شود. اما در هر حال ذات مقدس و عزت حضرت محمد صلی الله علیه و سلم بر همه چیز مقدم است. ایشان صلی الله علیه و سلم تجسم عدل و انصاف بودند و رحمت للعالمین بودند. هر روایتی که مغایر با این اصل باشد قابل قبول نیست، در حالی که مورخان و اصحاب سیره نیز بیان می کنند که صدها و هزاران حدیث و روایت را افراد بعدی خود ساختند و این نیز حقیقتی مسلم است که یهود نیز در این توطئه دخیل بودند که روایات نادرست ارائه می کردند. سپس راجع به همین واقعه که درباره قتل کنانه و برادرش بیان می شود، تیم تحقیقاتی ما نیز تحلیل بسیار خوبی انجام دادند و در پرتو روایات به اعتراضی که مستشرقین مطرح کردند پاسخ داده است و پاسخ بسیار خوبی است.
آنان میگویند که شواهد درونی این واقعه نشان میدهد که راویان در بیان آن دچار اشتباه و جابجایی شدند. آنها فراموش میکنند که مطالب مختلف را با هم درآمیخته‌اند. حتی اگر چنین رویدادی رخ داده باشد، یک موضوع کوچک با اغراق و مبالغه به شکلی منفی بازگو شده است. برای مثال، هنگامی که با یهودیان پیمان بسته شد و پس از تعیین تمام شرایط صلحنامه نگاشته شد، آنگاه درخواست گنج به ظاهر عجیب می نماید، زیرا طبق پیمان تصرف و مالکیت یهودیان بر هر چیزی بجز زمینهای خیبر و غیره پایان یافته بود. سپس اگر آن گنج یافته شده بود، همان گونه که در روایات آمده، سرنوشت آن گنج چه شد؟ هر غنیمتی که در خیبر تقسیم شد، تمام جزئیات آن در کتاب‌های تاریخ و سیره موجود است. روغن، چربی، خرما، جامه، وسایل، دامها، نیزه‌ها، شمشیرها، تیرها، سپرها و غیره. اما در هیچ جا ذکر نشده که فلان شخص این مقدار طلا و نقره یا جواهرات دریافت کرد، بلکه برعکس نوشته شده که در غنایم خیبر هیچ نوع طلا و نقره یافت نشد. این روایت بخاری است. در روایاتی که درباره جستجوی گنج پژوهش شده، اختلافات و آشفتگی فراوانی به چشم می‌خورد. در برخی روایات از کنانه پرسیده شده است، در برخی دیگر آمده که کنانه و برادرش هر دو فراخوانده شدند. در بعضی روایات ذکر شده که همراه آنان از یک یهودی دیگر نیز سوال شد و در برخی دیگر آمده که از هویی عموی آنان پرسش به عمل آمد. پس از تمام این تحقیقات اگر قرار بود مجازاتی اعمال شود، بسیاری مجرم شناخته می شدند. اما طبق روایت تنها به 2 نفر مجازات داده شد، یعنی کنانه و برادرش. بر اساس برخی روایات فقط کنانه مجازات شد. در صحیح بخاری نقل شده که وقتی حضرت عمر در دوران خلافت خود تصمیم به تبعید یهودیان از خیبر گرفت، در آن زمان پسر ابوالحقیق نزد ایشان آمد. شارح بخاری علامه ابن حجر می نویسد که این برادر کنانه تا زمان حضرت عمر زنده بود و تا زمان تبعید در خیبر سکونت داشت. بنابراین این مطلب درباره قتل برادر نیز نادرست است. برخی از سیره نگاران از این روایت بخاری چنین استدلال می کند که تنها به کنانه مجازات داده شده بود. به هر حال تمام این مطالبی که بیان شد و تناقضاتی که وجود داشت باعث می شود که تمام روایاتی که در آنها ذکر مجازات بدنی برای به دست آوردن گنج آمده است مشکوک قلمداد شوند و حقیقت این است که این روایت اصلا صحیح نیست. چنانکه یک سیره‌نگار معروف علامه شبلی نعمانی چنین می نویسد که در وقایع خیبر مورخان و نویسندگان سیره روایتی بسیار نادرست را نقل کردند که در اکثر کتابها منتقل شده و رایج گشته است، یعنی آن را پذیرفتند و در روایات گنجانده اند. این روایت میگوید که ابتدا پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به یهودیان با این شرط امان داده بودند که چیزی را پنهان نکنند، اما وقتی کنانه بن ربیع از افشای محل گنج خودداری کرد، پیامبر اکرم به حضرت زبیر دستور دادند تا با خشونت محل گنج را از او بیابد. حضرت زبیر با روشن کردن چخماق سینه‌اش را می سوزاند تا جایی که نزدیک بود جانش را از دست بدهد. سرانجام پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دستور قتل کنانه را صادر کردند و تمام یهودیان به بردگی گرفته شدند. این روایت تا این حد صحیح است که کنانه کشته شد، اما نه به این دلیل که از افشای محل گنج خودداری می کرد، بلکه به این دلیل که کنانه محمود بن مسلمه را به قتل رسانده بود. در طبری تصریح شده است که سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم کنانه را به محمد بن مسلمه تحویل دادند و او به قصاص برادرش محمود بن مسلمه کنانه را به قتل رساند. اما در مورد بقیه روایت وضعیت چنین است که این روایت را هم طبری و هم ابن هشام از ابن اسحاق نقل کردند، ولی ابن اسحاق نام هیچ راوی بالاتری را ذکر نکرده است. محدثین در کتاب‌های رجال تصریح کرده اند که ابن اسحاق وقایع مغازی نبوی را از یهودیان روایت می‌کرد.
بسیاری از روایات را او از یهودیان گرفته است. این روایت را نیز باید از همان روایات دانست و یهودیان هرگز حقیقت را نخواهند گفت و همین دلیل است که ابن اسحاق نام این راویان را ذکر نمی کند. چنین سختگیری بر شخصی برای افشای محل گنج که بر سینه‌اش با سنگ چخماق آتش افروخته شود بسیار فراتر از شأن رحمت للعالمین است. آیا همان شخصی که به کسی که به او زهر داده بود هیچ تعرضی نکرد و او را مجازات نکرد می تواند دستور دهد کسی را برای چند سکه در آتش بسوزانند؟ اصل واقع این بود که به کنانه با این شرط امان داده شود که هیچ گونه خیانت و دروغگویی نکند، بلکه در روایت آمده که او حتی پذیرفته بود که اگر خلاف این عمل کند مستحق قتل خواهد بود، اما کنانه خیانت کرد و پیمان امانی که به او داده شده بود را شکست. کنانه محمود بن مسلمه را به قتل رسانده بود و اکنون به قصاص او کشته شد. شاید در ابتدا بخشیده میشد، اما چون در موارد دیگری نیز خیانت کرد به همین دلیل مجازات شد. یکی از نویسندگان احمدی معاصر به نام سید برکات احمد در کتاب خود با عنوان رسول اکرم و یهودیان حجاز می نویسد که ابن اسحاق بدون هیچ سندی داستانی را نقل کرده است که آشکارا نادرست است. اولا شکنجه به ویژه شکنجه با آتش مخالف تعالیم اسلام است. دوم اینکه در تمام غنایم خیبر هیچ ذکری از تقسیم این گنج کشف شده وجود ندارد. همچنین هیچ روایتی مبنی بر ورود این گنج به بیت المال وجود نیست. نه تنها ابن اسحاق بلکه در دیگر منابع کهن نیز هیچ اشاره‌ای به پول نقد، طلا، نقره یا سایر اقلام ارزشمند در غنایم خیبر نشده است. تمام روایات مربوط به کالاها، پارچه‌ها یا جنگ افزارها هستند. حضرت ابو هریره که در جنگ خیبر همراه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود می گفت ما خیبر را فتح کردیم اما در غنایم طلا و نقره‌ای نیافتیم. خلاصه این که کنان بن ربیع کشته شد، اما دلیل قتل او کشتن یک فرمانده مسلمان بود که به قصاص آن خودش کشته شد. پس این است حقیقت اصلی. این وقایع در ادامه جریان دارد. در همین وقایع ذکر یک زن یهودی نیز آمده است که تلاش کرد به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم سم بدهد و علیه ایشان توطئه کرد، اما خداوند متعال ایشان را محفوظ نگه داشت. چون واقعی طولانی است لذا جزئیات آن را انشالله در آینده بیان خواهم کرد. اکنون میخواهم ذکر یک مرحوم را بکنم و سپس نماز جنازه غایب او را نیز اقامه خواهم کرد. جناب استاد منصور احمد کاهلون، فرزند جناب شریف احمد کاهلون که اخیراً در استرالیا ساکن بود، چند روز پیش درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. مرحوم نوه چودری جناب سردارخان رضی الله عنه از چهور صحابی حضرت مسیح موعود علیه السلام بود. وی تحصیلات خود را در ربوه گذراند و از کودکی افتخار خدمت به دین را داشت. کار خود را از دبیرستان تعلیم الاسلام بشیرآباد در استان سند آغاز کرد و تقریباً 34 سال در بخش تدریس مشغول بود. در بشیرآباد نیز توفیق خدمت یافت و به عنوان قائد خدام الاحمدیه و صدر جماعت نیز خدمت کرد. در مراسم یوبیل نیز توفیق خدمت یافت. 18 سال به عنوان دبیر کل در حیدرآباد مشغول به کار بود و سپس 13 سال به عنوان امیر ناحیه حیدرآباد و امیر محلی خدمت کرد. روش او این بود که پس از فراغت از کار و شغل خود بلا فاصله به مسجد می رفت و در آنجا تمام امور را انجام می داد و پس از نماز مغرب به خانه باز می گشت یا گاهی حتی دیرتر هم می شد. عشق و علاقه شدیدی به خلافت داشت. به هر دستور لبیک می گفت و انسانی فقیر نواز، مهمان نواز، همدل و بسیار سخاوتمند بود. عزیزان را در خانه های خود نگه می داشت و در تحصیلات آنان کمک می کرد. بسیاری از عزیزان و شاگردانش اکنون مربی، پزشک و مهندس هستند.
که در کشورهای مختلف پراکنده اند. مرحوم موسی بود. در بازماندگانش علاوه بر همسر 1 دختر و 5 پسر هستند. جناب مبشر احمد گندل که اکنون کارمند دفتر جناب امیر بریتانیا است با جناق او بود. پسرش اسامه میگوید از زمانی که به یاد دارم ارتباط محکم پدرم را با مسجد و جماعت مشاهده کردم. به ندرت اتفاق می افتاد که به مسجد نرود. به طور منظم در دفتر حاضر می شد. بدون ضرورت شدید هرگز پیش نمی آمد که به دفتر نرود و اعضای جماعت هم می دانستند که او را در دفتر یا مسجد خواهند یافت. از مهمانان مرکزی بسیار استقبال و پذیرایی می کرد. به دلیل شرایط نابسامان در پاکستان به استرالیا نقل مکان کرد. پس از آمدن به آنجا نیز خدمت به جماعت را ادامه داد و نه تنها در استرالیا بلکه در پاکستان نیز در هر فراخوان مالی شرکت می کرد. در استرالیا نیز به سرعت حلقه دوستان خود را گسترش داد و افراد را مجذوب خود کرد. در جماعت محلی استرالیا به عنوان منشی تعلیم القرآن و منشی تربیت توفیق خدمت یافت. بسیار فروتن و سرشار از شوق خدمت بود. خداوند متعال با او به آمرزش و رحمت رفتار کند و به فرزندانش نیز توفیق ادامه دادن نیکیهایش را عطا فرماید. آمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.